خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با عدل الهی که آخرین بحثی مربوط به بخش دوم بحث ما که بخش خداشناسی بود نکات را به محضر شما عزیزان ارائه کردیم. معنا و مفهوم اصطلاحی عدل بیان گردید. ادله اثبات عدل الهی هم بیان شد. مبانی لازم اون بحث هم در حد ضرورت تقریر شد و به عرض رسید که عدل الهی از مباحث بسیار مهم و اساسی هست که ریشه در مسئله حسن قبح عقلی دارد. بعد از اثبات این مسئله یک سلسله اشکالاتی در قلمرو عدل الهی مطرح شده است که مهمترین اون اشکالات مطرح گردید و در حدی که اقتضای این سلسله درست بود به پاسخ اشکالات پرداخته شد. از این درس به بعد وارد بخش سوم این سلسله درست می شویم که عبارت است از بخش پیامبرشناسی یا راهنماشناسی. بخش اول این سلسله دروس یک سلسله مقدمات و کلیات مرتبط با دین بود. بخش دوم مباحث مربوط به خداشناسی و توحید بود و بخش سوم که از این جلسه انشاءالله وارد اون خواهیم شد مباحثی است مربوط به راهنماشناسی و پیامبرشناسی. اصولاً یک سلسله سوالاتی اینجا مطرح می شود. آیا انسان ها نیازمند هدایت انبیا هستند؟ اصولاً کدام خالیگاه و کدام مشکل در زندگی بشر پدید می آید و وجود دارد اگر نقش انبیا را از زندگی بشر بگیریم؟ آیا اگر بشر گذشته، بشر 1400 سال پیش که با بشر امروز تفاوت‌های اساسی با هم دارند در شرایط یکسان قرار دارند؟ اگر بشر اون روز نیازمند دستگیری تعالیم انبیا بود، بشر امروز با این همه تجربه و با این همه قوانین و با این همه تجربیات علمی آیا همچنان نیازمند انبیا هستند؟ همچنان نیازمند وحی هستند؟ یا نه بشر امروز میتواند مستقل از تعالیم انبیا خودش را اداره بکند و به سعادت مطلوب برسد؟ سوال این هست که اصولاً اهداف انبیا چی بوده است؟ رسالت انبیا چی بوده است؟ اگر انبیا را از تاریخ بشر بگیریم، تاریخ بشر را در فضای خالی از حضور انبیا علیهم السلام در نظر بگیریم، چه مشکلاتی به وجود می آمد و چه مشکلاتی به وجود می آید؟
اینها مجموعه سوالاتی است که در بخش راهنما شناسی و پیغمبر شناسی باید مطرح بشود. به صورت طبیعی از طرق معتبر عقلی باید پیغمبر ما را به اثبات رسان و سپس مباحث مربوط به اعجاز قرآن کریم و یک سلسله نکات دیگر در این حوزه بحث باید مطرح شود. به عنوان مقدمه بحث و قبل از اینکه وارد مباحث اصلی بشویم، اصولا این سوال مطرح می شود که نبی کیست و وحی چی می باشد؟ در خصوص کلمه نبی باید عرض کرد که نبی یکی از کلمات عربی هست، مثل وحی، مثل امام و مثل بسیار از کلمات و مفاهیم اعتقادی. نبی که واژه از واژه‌های زبان عربی است، لغت شناسان عرب برای کلمه نبی دو تا ریشه را ذکر کرده اند. بعض فرموده اند که کلمه نبی ریشه اش کلمه نبع هست. نبع به معنای خبر مهم یا صاحب خبر مهم می شود که اگر ما نبی را از ریشه نبع بگیریم پس معنای نبی می شود یعنی آورنده خبر مهم، کسی که خبر مهم و بسیار حیاتی را همراه خود دارد. اما اگر معتقد شویم که کلمه نبی از ریشه نبوه گرفته شده است، اون زمان معنای نبی این می شود که نبی عبارت است از انسان برجسته و کریم و والا مقام. در هر صورت این که کلمه نبی از ریشه نبع باشد که نتیجه اش بشود آورنده خبر مهم، یا اینکه ما نبی را از ریشه نبوه بگیریم که بشود انسان والا مقام، هر دوی این دو معنا با معنای اصطلاحی نبی سازگاری دارد. به این معنا اون معنایی که ما در حوزه کلام و در اصطلاح کلام و در عرف امروز مسلمان ها از نبی میفهمیم فاصله بسیار چندانی با معنای لغوی ندارد. اگر نبی را از همون ریشه نبع به معنای آورنده خبر مهم بگیریم، نزدیکتر به معنای اصطلاحی و نزدیکتر به اون معنای مصطلحی است که امروزه ما مسلمان ها از کلمه نبی میفهمیم. اما اینکه نبی در اصطلاح چه معنا دارد، برای معنای اصطلاحی نبی بازم تعابیر گوناگونی در علمای کلام دیده می شود. صاحب کتاب نهج المسترشدین فی اصول الدین مرحوم علامه حلی در صفحه 58 این کتاب می فرماید هو الانسان المخبر عن الله بغیر واسطه احد من البشر. نبی کسی است که از طرف خدا خبر می دهد، منتها وقتی از طرف خدا خبر می دهد هیچ گونه واسطه انسانی میان او و خدا وجود ندارد. بنابراین در این تعریف اگر دقت بشود، معنای نبوت این نیست که هیچ گونه واسطه در کار نباشد. واسطه از جنس بشر نباید میان نبی و خدای سبحان قرار بگیرد. در موارد نبی ممکن است بدون واسطه و مستقیم از خدای سبحان پیام را دریافت بکند و در موارد ممکن است وسائط در میان باشد، ولی در هر صورت واسطه از نوع بشر میان خدای سبحان و نبی نخواهد بود. این تعریفی است که اینجا به عنوان معنای اصطلاحی نبی محضر شما عزیزان مطرح شد. البته خود این بحث‌های بسیار مفصلی دارد. با توجه به اینکه در این سلسله دروس کلیات عقاید اسلامی ارائه می شود و کوشش می شود که در سطح متوسط استدلالی و قابل تعقل باشد، در همین حد به بحث نبی اکتفا می شود. برای این که پرداختن بیشتر از این تأثیر بسیار چندانی در نتیجه بحث ما نخواهد داشت. اما خود کلمه وحی که بازم مثل کلمه نبی واژه‌ای است عربی، اگر کتاب لغت را بشکافیم مثل لسان العرب ابن منظور در جلد 15 صفحه 380 ایشون اشارت
کتابت، پیغام، سخن پوشیده و چندین معنای دیگر را در معنای کلمه وحی می آورد. بنابراین ابن منظور معتقد است که کلمه وحی در اصل لغت این معانی که عرض کردم و چند تا معنای دیگر را در زبان عربی دارد. اگر از مرحله لغت بگذریم به قرآن کریم مراجعه کنیم، میبینیم که در قرآن کریم هم کلمه وحی و مشتقات کلمه وحی مثل فعل ماضی و فعل مضارع این کلمه بازم در قرآن کریم بسیار مکرر استعمال شده است. حداقل 4 تا معنا برای کلمه وحی در قرآن کریم آمده است. از جمله اولین معنا که در سوره مبارکه مریم آیه 11 آمده است عبارت است از اشاره پنهانی. وقتی گفتم می شود وحی، مراد از وحی همون اشاره پنهانی هست. دومین معنایی که در قرآن کریم برای کلمه وحی آمده است عبارت است از هدایت غریزی که باز در سوره مبارکه نحل آیه 68 راجع به زنبور عسل قرآن کریم این کلمه را استخدام کرده است. سومین معنایی که قرآن کریم برای کلمه وحی می آورد عبارت است از الهام و سروش غیبی که در جریان قصه مادر حضرت موسی علیه السلام می آورد در سوره مبارکه قصص آیه 7. چهارمین معنایی که برای وحی در قرآن آمده است عبارت است از وحی رسالی یا همین وحی مصطلحی که ما به اون عقیده داریم که در سوره مبارکه شورا و آیه 7 آمده است. این معنای مصطلح که عبارت است از همون وحی رسالی که پیامد اون می شود همین مکتب، همین دین، این معنا در قرآن کریم ظاهراً بیش از 70 بار باید استعمال شده باشد. بنابراین قرآن کریم را اگر از اول تا آخر بشکافیم کلمه وحی و مشتقات آن در وحی رسالی بسیار کاربرد فراوان دارد. نکته مهم این هست که خدای سبحان انبیا و پیامبران را مثل یک دستگاه گرنده قوی در پیکره جامعه بشریت تعبیه کرده است تا انبیا علیهم السلام پیام خدای سبحان را از خدای سبحان بگیرد و بعد از گرفتن اون پیام را به صورت دقیق برای ما انسان ها منتقل کنند. اصولا وحی که از برترین نعمتهای خدای سبحان هست به هر کسی عطا نمی شود. هر انسانی صلاحیت گرفتن وحی را ندارد. قرآن کریم را هم اگر ببینیم در سوره مبارکه انعام آیه 124 می فرماید الله اعلم حیث یجعل رسالته، این که چه کسی شایستگی دارد، قلب چه کسی توانایی دریافت خداوند و پیغام خداوند سبحان را دارد فقط خود خداوند می داند. الله اعلم حیث یجعل رسالته. بنابراین نبی و پیغمبر انسان معمولی نیست. هر کس نمی تواند این منصب و این شایستگی و این ظرفیت را پیدا کند که پیام خدای سبحان، اراده تشریعی خدای سبحان را، اوامر و نواهی ذات متعال را از خدای سبحان دریافت کند و سپس این پیام را به بشریت و به انسانها عرضه نماید. حالا با توجه به اینکه وحی رسالی در قرآن کریم آمده است، برای شما عزیزان حتما این سوال مطرح می شود که وحی رسالی چه ابعادی دارد؟ معنا و مفهوم و ماهیت وحی رسالی چی هست؟ حقیقت قضیه این هست که خود بحث ماهیت وحی، ابعاد و زوایای وحی بحث‌های بسیار گسترده‌ای دارد. خصوصا در عصر ما و در زمانه ما متفکرین غرب، متفکرین اسلامی در این عرصه مفصل سخن گفته‌اند. قدر متیقن این که وحی پدیده است مرموز، پدیده است که ماهیت اون را فقط خدای سبحان می‌داند و خود پیغمبر. بنابراین کسی غیر از پیغمبر خدا نمیتواند ماهیت وحی را اونجوری که باید و شاید بفهمد.
یک پدیده است بسیار پنهانی، پدیده است تحول آفرین، پدیده 100% سالم که به واسطه آن پیغمبران خدا پیام خدا را میگیرند و در نتیجه پیام خدای سبحان را سالم به بشریت عرضه میکنند. بنابراین در معنای اصطلاحی وحی بیشتر از این اقتضای بحث نیست و به نظر میرسد که باید اعتراف کرد که تا به امروز و تا هنوز ماهیت وحی پوشیده است. خدا میداند و بندگان خاص خدا که عبارتند از پیغمبران. بنابراین در بحث نبوت به عنوان مقدمه این سلسله نکات به محضر شما عزیزان مطرح شد. باید اینجا این نکته را عرض بکنم که اصولا مسائل کلامی، مسائلی که در حوزه اعتقادات مطرح می شوند، بعض فقط با استدلال عقلی قابل اثباتند، بعض فقط با استدلال نقلی قابل اثباتند و بعضی ها با عقل و نقل هر دو قابل اثبات هستند. اگر بخواهیم به ضرورت حضور انبیا در جامعه بشری بپردازیم و اینکه آیا وحی و نبوت ضرورت دارد یا نه، این خودش یک بحث بیروندی نیست. به عبارت دیگر باید با عقل و ادله عقلی اون را اثبات کرد. لذا هست که عرض کردیم ضرورت نبوت یک بحث بیروندی نیست که باید با اقتضاعات و استلزامات عقلی اون را به اثبات رساند. خوشبختانه در این جهت علما و فلاسفه اسلامی کم نگذاشته‌اند، مفصل وارد بحث شده‌اند و در این عرصه بحث‌های بسیار خوبی دارند. در هر صورت بد نیست اینجا تذکراً خدمت شما عرض بکنم که با توجه به جایگاه و نقش عقل و این که مکتب اشعری منکر حجیت عقل هست، خود به خود اینجا نمیتوانند با استدلال عقلی ضرورت حضور انبیا علیهم السلام را به اثبات برسانند. اما در مکتب عدلیه اعم از معتزله و امامیه میتوان اینجا با رویکرد عقلی و با استدلالات عقلی ضرورت حضور انبیا، ضرورت نبوت و اینکه بدون نبوت جامعه بشری استوار نیست، دچار نقص فاحش هست، میتوان با مقدمات و ضروریات عقلی این بحث را به اثبات رساند. برای اثبات ضرورت نبوت یا لزوم بعثت انبیا ممکن است انسان از راهی که متکلمان وارد شدن استدلال بکنن، ممکن است از راهی که فلاسفه وارد شدن استدلال بکنن و ممکن است راه‌های مستقل دیگری که بعض علمای معاصر و احیانا دیگران مطرح کردند اینجا مطرح کرد. در هر صورت به عنوان کوتاه‌ترین و مختصرترین دلیل به نظر می رسد که یکی از ادله متقن برای ضرورت لزوم بعثت و برای ضروری بودن بعثت انبیا همون ضرورت دین هست. اگر شما بیننده عزیز از اول این سلسله درست با این مجموعه بوده باشید، در همون درس‌های اول و دوم ضرورت دین مبرهن شد. با استفاده از مقدمات عقلی روشن گردید که بشر نیازمند دین هست و همین نیازمندی هست که به بشر را به سمت دین و دیندار میبرد. بنابراین عقل انسان حکم میکند که باید دین و انسان دیندار باشد. اگر واقعا ما به این نتیجه رسیده باشیم که دین یک ضرورت است برای بشر و برای انسان، رفع این ضرورت و حل این ضرورت بدون نبی و پیغمبر نمی شود. لذا هست که به نظر می رسد با توجه به اون ادله، یعنی ادله ضرورت دین، ادله بعثت انبیا هم خود به خود روشن می شود و می توان قانع شد که بدون انبیا نیازمندی بدین قابل رفع نخواهد بود. از این دلیل که بگذاریم،
اگر ما روی کرد متکلمین را بپسندیم، در میان عزیزان ما کسانی که با اصطلاح قاعده لطف آشنا باشند، متکلمین عدلیه، خصوصا شیعه امامیه، بسیار از متکلمین ما یک قاعده دارند به عنوان قاعده لطف. معنای قاعده لطف این هست که هر آنچه از زیبایی ها و از خوبی ها که با حفظ اختیار انسان را وادار به طاعت و دوری از معصیت میکند، واجب است که خدای سبحان اون کار را اقدام بکند و انجام بدهد. با توجه به این قاعده که کل ما یقرب العبد الى الطاعه و یبعده عن المعصیه فهو واجب علی الله، اگر این قاعده را کسی ثابت بکند که باید در جای خودش بحث بشود، بر اساس این قاعده پرداختن به روز قیامت، پرداختن به اوصاف قیامت، خبر دادن از بهشت و جهنم، خبر دادن از صفات فضیله، خبر دادن از رذائل انسانی، کل اینها از چیزهایی هستند که بدون شک مثل قاعده لطف هستند و با توجه به وجود لطف بر خداوند متعال، نتیجه این می شود که خدای سبحان حتما باید این کار را بکند، حتما باید انسان برگزیده خود را به عنوان پیغمبر و نبی در میان بشریت جهت اصلاح و نزدیک کردن بشر به سعادت مبعوث نماید. این دلیلی است که در کتاب کشف المراد مرحوم خواجه نصرالدین طوسی و شرح مرحوم علامه حلی، شرح تجرید الاعتقاد یا تجرید الاعتقاد، اگر کسی اونجا را ببیند، شرحه های این کتاب را ببیند، میبینند که علما به صورت مفصل وارد این بحث شدند. در هر صورت اولین روی کرد همین روی کرد کلامی است که بر اساس قاعده لطف علمای امامیه خواستند هم ضرورت وجود نبی را به اثبات برسانند و هم ضرورت وجود امام را. دومین روی کرد اینجا روی کردی است که بعضی از علمای معاصر داشتند. با توجه به این روی کرد عقلی خواستن از چند تا مقدمه به این نتیجه برسند. اولین مقدمه، هدف آفرینش انسان تکامل اختیاری انسان هست. به عبارت دیگر، این که انسان خلق شده است هم باید تکامل و رشد داشته باشد و هم این رشد و تکامل با اختیار به دست بیاید. این اولین مقدمه. دومین مقدمه ای که اینجا مطرح هست، تکامل اختیاری انسان در گرو افعال اختیاری است. انسان باید یک سلسله حرکت ها، افعال انجام بدهد تا در نتیجه این افعال انسان کامل بشود. به صورت طبیعی هر فعل را که ما انجام بدهیم باید از صحت و سقم و از نحوه اون فعل آگاهی داشته باشیم. اینجاست که مقدمه سوم مطرح می شود که شناخت حسی و عقلی، یعنی اگر انسان به داده های عقل و حس خود اکتفا بکند، بر اساس این دو راه حرکت بکند، این مقدمه مدعی است که این دو تا راه نمی تواند انسان را مدیریت بکند، نیازمندی های انسان را بیان بکند تا در نتیجه انسان به سعادت مطلوب برسد. بنابراین با توجه به ناقص بودن راه حس و عقل، پس چاره‌ای نداریم که خدای سبحان برای هدایت انسان و برای اینکه انسان به کمال برسد یک راه دیگر را در نظر بگیرد. اون راه دیگر عبارت است از راه وحی که انسان بر اساس راه وحی میتواند به سر مطلوب و به مقصود و به سعادت برسد. به عبارت دیگر، اگر مقدمه سوم برای ما روشن باشد، یعنی معتقد بشویم که عقل انسان عاجز از ترسیم نقشه راه است، اگر این مقدمه را بپذیریم که حواس انسان نمیتواند راهبر خوب باشد، خب خود به خود عقل حکم میکند که مقتضای حکمت خدای سبحان، قدرت خدای سبحان، علم لامتناهی خدای سبحان این است که حتما راه دیگر را برای بشر معرفی کند. اگر راه دیگر در کنار این دو راه معرفی نشود، نقض غرض خواهد بود. خدای سبحان ما را که آفریده است برای تربیت ماست، برای پیشرفت و ترقی و رسیدن به سعادت هست.
اگر راه کامل نباشد هیچ وقت هیچ یک از افراد بشری به سر منزل مقصود و سعادت نخواهد رسید. بنابراین با توجه به این دلیل دوم که یکی از معاصرین و بزرگان معاصر این دلیل را مطرح کرده است، می توان به خوبی استناد کرد و استدلال کرد ضرورت بعثت انبیا را. ممکن است در ذهن شما بینندگان این سوال مطرح شود که ممکن است بشر 1400 سال قبل واقعا اینجوری بود. عقل بشر اون روز، حواس بشر اون روز نمی توانست پاسخگوی نیازمندی های انسان باشد. اما بشر امروز در اثر این مقدار تجربه و در اثر این مقدار پیشرفت و با تشکیل این همه مراکز علمی و تحقیقی خودش میتواند خودش را مدیریت بکند. خودش میتواند ضمن شناختن نیازمندی های خود پاسخ به نیازمندی ها را هم پیدا کند. در نتیجه بشر امروز قادر است و میتواند راه سعادت خود را با استعانت از عقل ترسیم بکند، پس نیازمند به انبیا نخواهد بود. اگر اینجور اشکال بشود، پاسخ به این اشکال هم روشن هست. واقعیت این هست که همچنان امروزه انسان موجود ناشناخته هست و به عبارت دیگر بزرگترین مشکل و بزرگترین جهل بشر امروزه، بزرگترین مجهول بشر امروزه خود همین انسان هست. بشر توانسته است بسیار از زوایای طبیعت را کشف بکند، ولی نسبت به خودش، نسبت به آینده خودش، نسبت به سعادت و شقاوت خودش همچنان انسان عاجز هست. شما دو تا فیلسوف پیدا نمی کنید که در مفهوم سعادت و شقاوت با هم اتفاق داشته باشند. سعادت کلمه بسیار ساده و روشنی به نظر میاد، اما اگر بخوایم سعادت را تعریف بکنیم میبینیم که تازه اختلاف شروع می شود. شقاوت را تعریف بکنیم اختلاف علمی شروع می شود. عوامل رساندن انسان به سعادت، راه‌های رسیدن به سعادت، راه‌هایی که منتهی به شقاوت و بدبختی می شود، اینها خود به خود یک سلسله مشکلات هستند که عقل بشر، تجربه بشر، دانشمندان، کارگروه‌های علمی، مراکز علمی و تحقیقی هیچ یک نمیتوانند بر این مفاهیم و در این قلمرو اظهار نظر قطعی بکنند. چرا در این جهت ما انسان ها عاجز هستیم؟ علتش این هست که همچنان خود ما برای ما مجهول هست. آینده ما برای ما مجهول هست. هیچ دانشمندی و هیچ عالمی نمیتواند با ضرس قاطع و با قطعیت ادعا بکند که میان کوچکترین حرکات امروزی اش و میان سعادت آینده اش ارتباط وجود ندارد. لذا ممکن است کسی معتقد بشود که میان امروز و فردا پیوند هست، فاصله هست، انسان موجود ابدی هست. نهایت کاری که عقل انسان میتواند انجام بدهد، اگر هم بتواند، ترسیم نقشه و ترسیم راهکار برای زندگی امروزی او هست. اما نسبت به عالم آخرت، سعادت ابدی انسان، پیوند رفتار انسان با عالم آخرت، خود به خود عقل انسان عاجز خواهد بود. لذا هست که چی بشر امروز و چی بشر فردا و چی بشر در عصرهای گذشته همچنان مدیون انبیاءن، همچنان شاگرد مکتب انبیاءن. اگر بخواهد تکامل داشته باشند، اگر بخواهند با فعل اختیاری به سمت و سوی مشخص و به سوی هدف مشخص حرکت بکنند، چاره جز زانو زدن در محضر انبیا و شرکت در کلاس درس انبیا نخواهند داشت. این دومین دلیل است که با مقدار توضیح از ما خدمت شما عزیزان عرض شد. دلیل سوم دیگر هم اینجا وجود دارد که این دلیل سوم را مختصراً میخواهم خدمت شما عرض بکنم. دلیل سوم این هست که انسان در زندگی اجتماعی و تکامل خود نیازمند انبیا هست. به عبارت دیگر، حالا خواستیم یک مقدار بحث را یا قلمرو نیاز به انبیا را در محدوده زندگی اجتماعی مطرح بکنیم.
با توجه به اینکه این دلیل را بزرگان فلاسفه از جمله ابن سینا و دیگران مطرح کرده اند و این دلیل مقدار نیاز به توضیح بیشتر دارد، از شما اجازه میخواهم که این دلیل را انشالله در جلسه آینده با هم به گفتگو بنشینیم و مطرح بکنیم. در درس امروز بر اساس رویکرد کلامی که قاعده لطف باشد و با استفاده از متد و روش عقلی که یک سلسله مقدمات بود، به اثبات رسید که انسان نیازمند هدایت انبیاست و ضرورت وجود انبیا برای انسان یکی از ضرورت‌های بسیار مهمی تربیت انسان، پیشرفت انسان و زندگی انسانی است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين، بكيال كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين.